برای موفقیت دو چیز لازمه. عوامل تربیت در اسلام 3 تا عامله. ما میتونیم در آینده نسل خوبی داشته باشیم، با تقوا، با عزت، سعادتمند، متربی داشته باشیم. 3 تا عامل در تربیت فرزندان و نسل آینده دخیله. عامل اول والدین، پدر و مادر. والدین عامل اول. عامل دوم معلم. عامل سوم دوست و رفیق. 3 تا عامل، چیز دیگه نیست. اگر پدر و مادر خوبی داشته باشند بچه های ما، اگر دوست و رفیق و همنشین خوبی داشتن بچه های ما، اگر معلمین و علمای خوبی داشتن بچه های ما، نسل آینده نسل خوبی خواهد شد. علمای بزرگوار، آیا باید اکتفا بکنیم که مردم بیان دست ما را ببوسن؟ این قدسیت سرور واقعی یک نفره، خدمتگزار واقعی مردم. یک راه برای سروری هست، اونم خدمتگزاری. بزرگان همیشه این دعا را می‌طلبیدند: خدایا ما را از بندگان خالص و مخلص خودت قرار بده. قسمت دوم دعا: خدایا ما را خدمتگزار بندگان مخلص خودت قرار بده. اینم قسمت دوم تکمیل سعادت انسان. کافی نیست بنده خالص باشید، باید خدمتگزار بندگان خدا هم باشید. علما میگن و بزرگان دین میگن که هر عالمی که مردم رو رها کرد، خدا اون عالم رو رها میکنه، و هر ملت و قومی که علماشون رو رها کردن، پشتشون رو خالی کردن، خدا اون قوم و ملت رو رها میکنه و به خودشون واگذار میکنه و علما رو یکی بعد از دیگری چون لیاقت ندارن، حمایت نکردن، پشتیبانی نکردن، ازشون میگیره. مردم زاهدان، اهل سنت ایران در کشور اسلامی عزیزمون، اگر خدا رو نداشته باشن و حضرت شیخ الاسلام و این علمای بزرگ رو نداشته باشن، به چی افتخار میخوان بکنن؟ مگر مولوی عبدالعزیز به رحمت خدا نرفت؟ مگر مولوی خدا نظر به رحمت خدا نرفت؟ مفتی این منطقه همه میرن، تنها میمون. قدرشون رو بدونیم، نگذاریم که حرفشون به زمین بیفته. اگر به زمین افتاد فایده نداره. رمز موفقیت برادرای مسلمان بلوچ تو همین اتحاد و انسجام و یک پارچگی و محبت واقعی علماشونه. نه تو این که بلوچن، نه، بلوچ بی تفاوت هم دارید. بلوچ بی بندوبار هم دارین گل به روی شما، چون که بلوچ مسلمان با مسئولیت و متحد و منسجمن. فکر نکنی من دارم تعریفتون میکنم، خوب حواستون جمع بکنید، مواظب خودتون باشید، مغرور نشید. خدا بهتون داده، ما فعلا شما را الگوی خودمون قرار دادیم، الگو برداری میکنیم. این چیزی که دست من لیست 6050 نفر انتظاماته. این لیست 600 نفر انتظامات برای پذیرایی، 450 نفر انتظامات برای نگهبانی و حمایت و
این منطقه. اینا از نخبگان جوانان بلوچند. در این 1050 نفر جوانای سرمایه دار هستن که خودشون با ماشینشون وقتی نگاه تو صورتشون میکنی یه خطم نیفتاد، تو ناز و نعمت دیدن که اونها نمیتونه اونها را اشباع بکنه، خودش با ماشین خارجیش آمده که آب یه عالمی رو جابجا بکنه، یه مهمانی رو جابجا بکنه. وقتی یه عالم وارد مسجد میشه هنوز دمپاییش در نیاورده نعلینش و کفشش، این جوان سرمایه دار خم میشه. ما آمدیم تواضع یاد بگیریم. به تعریف من دل خوش نکنید، به تعریف اون دل خوش بکنید. من این آیه رو دارم تذکر میدم و اما به نعمت ربک فحدث. نعمت خداست، باید بهش افتخار بکنیم که 1000 تا همچنین جوانایی داریم. 1000 تا همچنین جوانایی داریم. امروز برادرها خواهرای مظلوم فلسطینی ما نیازمند همین جوانا هستند.